امشب در 24 توقف مذاکرات صلح اسرائیل و حماس در قاهره بدون دستیابی به توافق. نتانیاهو میگه هدف حذف کامل حماس و برای رسیدن به اون باید به رفح حمله کرد. دومین عملیات جیش العدل در سیستان و بلوچستان طی 5 روز 6 مأمور انتظامی در کمین گروه جیش العدل کشته شدند. نشست مشترک کمیته بانکی سنای آمریکا با وزارت خزانه‌داری. سناتورها میگن دولت بایدن باید سختگیری بیشتری در اعمال تحریم‌های جمهوری اسلامی نشون بده. و سفر وزیر خارجه بریتانیا به آمریکا. دیوید کامرون امیدواره جمهوری خواهان رو برای کمک به اوکراین متقاعد کنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رهبران فرانسه، مصر و اردن، سه کشوری که روابط نزدیکی با هم دارند، در مقاله مشترک در لوموند، واشنگتن پست، الرأی و الاهرام منتشر کردند و در اون خواستار آتشبس فوری در غزه و آزادی همه گروگان‌های اسیر شدند. مکرون، سیسی و ملک عبدالله خواستار اجرای فوری و بدون قید و شرط قطعنامه 27-28 شورای امنیت سازمان ملل متحد در زمینه جنگ اسرائیل و حماس شدند. نمایندگان از ایالات متحده، مصر، قطر، اسرائیل و حماس پیش از این در قاهره در تلاشی دیگه برای دستیابی به آتشبس مرتبط با آزادی گروگان‌ها با هم ملاقات کردند. القاهره نیوز رسانه نزدیک به دولت مصر از پیشرفت قابل توجه در این گفتگوها خبر داده، اما یک مقام ارشد حماس به رویترز گفته که این گروه پیشنهادات ارائه شده از سوی اسرائیل رو برای آتشبس رد کرده. در پی نرسیدن به دستیابی به توافق در مذاکرات، بنیامین نتانیاهو یک بار دیگه بر مبارزه تا از میان رفتن کامل حماس تاکید کرده. من گزارش مفصلی از مذاکرات آتشبس در قاهره دریافت کردم. ما همیشه برای دستیابی به اهداف خود در درجه اول آزادی همه گروگان‌ها و دستیابی به پیروزی کامل بر حماس کار می‌کنیم. این پیروزی مستلزم ورود به رفح از بین بردن گردان‌های تروریستی در آنجاست. این اتفاق خواهد افتاد، چرا که برای آن یک تاریخ مشخص وجود دارد. در همین حال نیویورک تایمز نوشته جمهوری اسلامی یک مسیر مخفیانه قاچاق در سراسر خاورمیانه رو اداره میکنه و از عوامل اطلاعاتی شبه نظامیان و باندهای جنایتکار برای تحویل سلاح به فلسطینیان در کرانه باختری استفاده میکنه. به گفته یک کارشناس به این رسانه، ایران با هدف انبار کردن سلاح در کرانه باختری برای ایجاد ناآرامی علیه اسرائیل، سلاح رو از طریق عراق، سوریه، لبنان و اردن با کمک بادیه نشین‌ها به منطقه ارسال میکنه. همکارم بابک اسحاقی از اسرائیل از آخرین تحولات جنگ این کشور و حماس گزارش میده. نخست وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو بار دیگر بر مواضع خودش برای نابودی حماس امروز پافشاری کرد و این در حالی است که گفته شده که پیشرفت‌هایی در مذاکرات در قاهره به وجود اومده. نخست وزیر اسرائیل میگوید که تا نابودی تمامی گردان‌های حماس از جمله در رفح او به جنگ ادامه خواهد داد. به گفته نخست وزیر اسرائیل هیچ نیرویی در دنیا وجود ندارد که اسرائیل را بتواند متوقف بکند. به گفته او در جهان بسیاری هستند که تلاش می‌کنند که ما را متوقف بکنند، اما من به اونها میگویم که این کمکی به شما نخواهد کرد، زیرا حماس بعد از کاری که در 7 اکتبر انجام داد ما نخواهیم گذاشت که این کار را دوباره تکرار کند. در هر حال او وجود، یعنی حماس هیچ وجود خارجی هم بعد از جنگ نخواهد داشت که بتواند که این کار را انجام بدهد. در هر حال مذاکرات هم در همین حال در قاهره ادامه داره. منابعی در حماس میگویند که رهبری این سازمان خواهان تغییر برخی نکات در پیشنویس توافق برای آزادی روبوده شدگان هستش. موضوع اصلی که حماس مطرح میکنه در حقیقت بازگشت غیر نظامیان از جنوب نوار غزه به شمال نوار غزه هستش. بر اساس این پیشنهاد پست های نظامی ارتش اسرائیل باید در 500 متری 2 جاده اصلی در امتداد نوار غزه بمانند و هیچ یک از افرادی را که چه مسلح و چه غیر مسلح از جنوب نوار غزه به شمال نوار غزه میرن را بازپرسی نکنن، بازجویی نکنن. آنچه که اسرائیل به هیچ عنوان با او کنار نخواهد اومد. مسئله بعدی هم بدون شک پایان جنگ هستش که حماس خواهان پایان جنگ است. در همین مذاکرات در هر حال همانطوری که گفتم مذاکرات همچنان ادامه دارد. بابک اسحاقی، اسرائیل. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از دانشگاه ویرجینیا تک از ویرجینیا با ماست. خانم برادوس، گره کار به نظرتون کجاست؟
اینه که به نظر من هر حرکتی اسرائیل انجام میده به خاطر اینکه فشارها همون طرحی که بلینکن زده، فشارها بیشتر روی اسرائیل تا حماس باعث میشه که به هیچ نتیجه‌ای نرسه این گفتگوها برای آتش‌بس موقت. مثلا حتی اینکه نتانیاهو میگه ما روز حمله به رفح رو اعلام کردیم و در موردش تصمیم گرفتیم و روزش تعیین شده. این کارتیه که نتانیاهو استفاده میکنه برای اینکه فشار به حماس بیاره که حماس رو مطمئن میکنه که بله به رفح حمله خواهد شد. مثل یک کارتیه که فشار رو برای اینکه به نتیجه برسیم گفتگو داره انجام میده. در همین موقعی که نتانیاهو داره این سعی میکنه که از این کارت استفاده کنه، همین چند ساعت پیش در مورد این مطبوعات دارن صحبت میکنن که وزیر دفاع اسرائیل با آستن وزیر دفاع آمریکا صحبت کرده و گفته ما هنوز هیچ روزی رو تعیین نکردیم چون که اول باید در مورد شرایط انسانی خروج مردم غیر نظامی از رفح برنامه‌ریزی کنیم، بعداً حمله رو شروع کنیم. یعنی از نظر تاکتیک نظامی وقتی در نظر میگیریم می‌بینیم که چقدر اینکه اسرائیل بخواد برنامه‌ای که داره میذاره برای چنین جنگی رو با آمریکا به اشتراک بذاره، چنین چیزی در مطبوعات دوباره درز میکنه و اگر چنین چیزی در مطبوعات درز پیدا کنه، حماسه که فشارش روش کمتر میشه و وقتی می‌بینه که چیزی که نتانیاهو داره میگه فقط حرفه و روز رو تعیین نکردن. یا همین که مثلا قبل از ماه رمضان در مورد صحبت می‌کردیم، ماه رمضان ممکنه حماس برای همین نمیخواد به هیچ آتش بسی برسه چون رو فرصتی میدید نمازهای جمعه در بیت المقدس، حتی آخرین نماز جمعه ماه رمضان رو فرصتی که میدید که مردم در حمایت از مردم غزه یا اینکه فشارها بر اسرائیل بیشتر بشه جمع بشن. ماه رمضان تمام شد، فردا عیده، ولی میبینیم این فشارهای اون برنامه‌ای که حماس چیده بود به اون نتیجه نرسید. یعنی این هر یک از برنامه‌هایی که میریزن از هر دو طرف، چه اسرائیل چه حماس، به این نتیجه میرسن که هر کدوم کارتای فشاری که دارن از دست میدن، برای همین راحت نمیتونن به نتیجه برسن. حالا بماند که من دیروزم در تلویزیون شما گفتم در مورد این پیشنهادی که اسرائیل داده در مورد مردمی که گروگان‌هایی که زنده هستن که احتمال زنده موندن 40 عدد گروگان رو حتی اینجا الان جای شک آیا اصلا 40 نفر گروگان اسم زنده حماس داره که به دولت نتانیاهو بده برای تبادل زندانیانی که الان از 700 نفر فلسطینی شدن 900 نفر. اینجا موضوعاتی هست که ما رو به این میرسونه که احتمال آتش بس خیلی سخته. حالا بماند که الان موضوع ایران اومده در این موضوعات که جمهوری اسلامی خب میخواد سهمی داشته باشه از این فشاری که در مورد این آتش بس هست، یا عضویت فلسطین در سازمان ملل که احتمالش زیاده در این ماه در قبل از 18 یا در 18 آپریل در مورد این صحبت کنن که فلسطین عضوی از سازمان بین‌الملل بشه. برای همین این موضوع باعث میشه که احتمال این آتش بس خیلی سخت خواهد بود. الان رهبران فرانسه، مصر، اردن دارن فشار مضاعف میارن که این قطعنامه 27 شورای امنیت اجرایی بشه و به یک توافق صلحی برسن. میدونیم که طرفای آمریکایی، اماراتی، قطری مستقیم و غیر مستقیم اونها هم دارن فشار میارن. چقدر فکر میکنید که دولت آقای نتانیاهو از یک طرف و حتی حماسی‌ها از سمت دیگه میتونن به این وضعیت ادامه بدن؟ در مورد اینکه واقعا سوال خوبیه، چون که چیزی که الان هست نوشته‌ای که نوشتن سه تا رهبر فرانسه، مصر و اردن در بعد از نشست وزیر خارجه این کشورها بود، در قاهره نشستی داشتن. در همین نشست هم دوباره وزیر خارجه فرانسه صحبتایی کرد که برای اولین بار جالب بود، اینکه فرانسه خواهان آتش بس دائمی نه موقت و خواهان تشکیل دو دولت و فرانسه یک پروپوزال یا پیشنهادی رو برای سازمان ملل و شورای امنیت سازمان ملل آماده کرده که اسرائیل که فلسطین رو به یک دولت قبول کنن و طرح دو دولت رو پیشنهاد میکنن. چیزی که الان در نوشته رهبران این سه تا کشور هم هست دوباره تایید همون آتش بس دائمی و اینکه در مورد اینکه این موضوع رو به سازمان ملل دوباره به تصمیم شورای امنیت برای صلح دائمی دارن صحبت میکنن میکشونه و این نشون میده که فرانسه از اون جبهه بریتانیا، آمریکا و آلمان دور تو این موضوع و خودشو بیشتر به کشورهای عربی نزدیک میکنه و این موضوعی است که خود قدرت برنامه ماکرون که در مورد فرانسه که قدرت اروپایی رو به دست بیاره و برنامه‌ای که از روز رسیدن به قدرتش چیده، این به نظر من زیر سایه سیاستی که ماکرون میخواد برای فرانسه پیاده کنه داره این کار رو انجام میده و زیاد به تصمیم آمریکا و کشورهای اروپایی و حتی اعضای دائم شورای امنیت انقدر ربط نداره که ماکرون اون جایی رو که باز کرده در کشورهای عربی و آفریقایی میخواد اون جا رو بیشتر باز کنه، قدرت فرانسه رو در منطقه بیشتر کنه و این نوشته‌ای که نوشته اون حمایتی رو که داره میکنه
اینجا بایدی که واقعا این حمایت و این تصمیمی که مکرون فرانسه گرفته در همین موضوعی که گفتم در عضویت فلسطین در سازمان بین‌الملل، آیا سازمان ملل آیا تأثیر خواهد گذاشت یا نه؟ اگر تأثیری بذاره و آمریکا اینجا، من نمیدونم، یعنی دلیل نمیبینم که آمریکا مخالفت کنه. خب میدونیم برای عضویت فلسطین باید هیچ وتویی نشه در تصمیم شورای امنیت و اعضای دیگری که 9 از این اعضا 15 اعضا بهش رأی بدن. آمریکا وتو نخواهد کرد. اگه بخواد وتو کنه یا رأی ممتنع بده، به نظرم هیچ دلیل نمیبینه که جلوشو بگیره. اینجا موقعیت آمریکا خیلی سخته که جلوشو بگیره. اینجا فرانسه به چیزی که میخواد میرسه و یه امتیازی برای فرانسه، برای کشورهای عربی که موضوع کاملا جداست با هدفی که فرانسه داره دنبال میکنه. ممنونم از شما. شکریه بردوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از دانشگاه ویرجینیا تک. جلسه رسیدگی به پرونده مردی که به شرکت در طرح روبودن و ترور مسیح علی نژاد روزنامه‌نگار و فعال ایرانی آمریکایی متهم شده بود، امروز در نیویورک برگزار میشه. پولاد اومروف، شهروند 39 ساله اهل گرجستان، اسفند پارسال از جمهوری چک به آمریکا مسترد شد. بر اساس کیفرخواست فدرال که پارسال در نیویورک منتشر شد، اومروف از اعضای ارشد یک سازمان تبهکار سازمان یافته در اروپای شرقی که به طور منظم با نهادهای جمهوری اسلامی برای سرکوب مخالفان خارج از کشور ارتباط داره و 2 سال پیش مأموریت پیدا کرد علی نژاد رو در نیویورک به قتل برسونه. همکارم مریم رحمتی از نیویورک با ماست با جزئیات بیشتر این دادگاه. مریم. تا دقایقی دیگه جلسه رسیدگی به پرونده پولاد اومروف متهم به قصد ترور مسیح علی نژاد در همین دادگاه پشت سر من برگزار میشه. اومروف معاون یک باند جنایتکار و یکی از 3 متهمی است که توسط جمهوری اسلامی استخدام شده بودند برای ترور مسیح علی نژاد در منطقه بروکلین نیویورک، منطقه‌ای که تنها دقایقی از اینجا منهتن دوره و تنها دقایقی از محل همین دادگاه فاصله داره. افراد این باند سازمان یافته رفعت امیروف، پولاد اومروف و خالد مهدیوف هستند که هر 3 در حال حاضر با اتهامات مشابه از جمله قتل اجاره‌ای و پولشویی متهمند. پولاد اومروف شهروند گرجستان همونطور که تو گفتی و تقریباً 2 ماه قبل در جمهوری چک دستگیر شده بود و بعدش هم به آمریکا مسترد شد. امروز قراره که در جلسه دادگاه بعضی از شواهدی که دولت آمریکا در مورد برنامه‌ریزی برای قتل مسیح علی نژاد به دست آورده بررسی بشه. اما باید بگم که خیلی از این اسناد و شواهد در واقع اسناد دولت فدرال آمریکا هستند و به شدت محرمانه و خیلی سخت میشه این اسناد رو در جلسه دادگاه در واقع بررسی کرد. دادگاه در حال حاضر اجازه ورود هیچ گونه دوربینی رو در داخل سالن نداده، اما من در جلسه دادگاه حضور خواهم داشت تا بتونم نتیجه دادگاه و گزارش‌های بیشتر رو در این مورد بعداً منتشر بکنیم. اما یک موضوع دیگری که وجود داره، وزارت دادگستری آمریکا در بیانیه‌ای که چند پیش منتشر شده بود گفته بود که امیروف رهبر این باند تبهکاری و معاونش اومروف قصد داشتن مسیح علی نژاد رو در خونش در نیویورک به قتل برسونن. بر اساس این بیانیه امیروف و اومروف خالد مهدیوف که شهروند آمریکا و از منطقه یانکرز نیویورک هستش رو مأموریت داده بودند که این ترور رو انجام بده. امیروف اطلاعات مسیح رو مثل اطلاعات خونش رو از داخل ایران به اومروف ارسال می‌کرده و بعد اومروف به مهدیوف در داخل نیویورک. مهدیوف بعد رسیدن به خونه مسیح به اومروف گزارش داده بوده که در صحنه جنایت و اومروف مهدیوف گفته بوده و تشویقش کرده بوده که تو مردی. بعد مهدیوف میگه که از هر 2 مسیر جلوی خونه مسیح رو گرفتن و این مأموریت انجام خواهد شد که اومروف این گزارش رو برای رئیس خودش امیروف که در داخل ایران بوده و دستور میگرفته میفرسته و اون هم میگه انشالله، که همون موقع اگه یادت باشه خالد مهدیوف بیرون خونه مسیح علی نژاد با سلاح و مقداری پول نقد دستگیر شد. اما باید بگم فرداد که برنامه ریزی و کارکرد این گروه هم مانند گروه‌های دیگری هست که جمهوری اسلامی قبلا در خارج از ایران و ایالات متحده آمریکا استخدام کرده بود برای خاموش کردن صدای مخالفان و همونطور که قبلا در واقع جمهوری اسلامی گروهی
رو برای در واقع حمله به تو و همکار سابقمون سیما ثابت استخدام کرده بود. خیلی این در واقع حرفایی که بین این گروه ها رد و بدل میشه همه مشابه هستن و این خیلی قابل توجه هست و باید بگم که در واقع دادگستری ایالات متحده آمریکا اعلام کرده که به هیچ عنوان اجازه نخواهد داد که جمهوری اسلامی در خاک آمریکا شهروندانش رو تهدید بکنه یا بخواد به دموکراسی ایالات متحده آمریکا آسیب بزنه. برمیگردم به تو فرد. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگار ما در نیویورک. گروه جیش العدل در بیانیه از حمله به 3 خودروی یگان ویژه نیروی انتظامی در محور سوران مهرستان در استان سیستان و بلوچستان خبر داده. در این بیانیه به جزئیات این حمله اشاره نشده. همزمان رسانه‌های ایران از کشته شدن دست کم 6 نیروی نظامی و زخمی شدن 3 نفر دیگه در این حمله خبر دادند. رسانه‌های حقوق بشری سیستان و بلوچستان ویدئویی منتشر کردند که خودروهای مورد حمله قرار گرفته رو نشون میده. پیش از این در روز 16 فروردین هم گروه جیش العدل در یک حمله همزمان دست کم به 5 مرکز نظامی انتظامی در چابهار و راسک حمله کرده بود که در درگیری طرفین 10 مأمور نظامی و 18 عضو جیش العدل کشته شده بودند. این گروه از سوی دولت ایران و برخی کشورهای غربی تروریستی خونده میشه. ناصر بولیده‌ای دبیرکل حزب مردم بلوچستان از استکهلم و محسن سازگارا فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار اینجا در استودیو با ما هستن. آقای بولیده‌ای شروع می‌کنم. چطور می‌بینید که در یک بازه زمانی این چنین کوتاه 2 عملیات به این بزرگی انجام میدن؟ با عرض سلام به شما و همینطور آقای سازگارا. همونجوری که می‌دونین این مسئله بعد از جمعه خونین زاهدان و اعتراضاتی که در بلوچستان شد با توجه به که جوابی مردم بلوچ در این مسئله دریافت نکردن، قبلا هم این صحبت میشد در بین خیلی از کارشناسان خود بلوچ در داخل کشور هم که احتمالاً جنبش در بلوچستان به شکل نظامی به خودش بگیره و این هم شاید خواسته خود رژیم هم بود از ابتدا با ایجاد اون جمعه خونین زاهدان و مردم بلوچ هم متاسفانه در یک شرایط خیلی بدی قرار گرفتن. مسئله کشتارهای متفاوتی که در بلوچستان هستش که حتما در تلویزیون شما یادآوری شدن، همه اینا دست به دست هم داده شرایطی رو ایجاد کرده که گروهایی که خواهان مبارزه مسلحانه هستند در بین مردم فعلا یک حمایتی از اونها میشه. همین مسئله نشان میده که تعداد افرادی که در اون حمله در به چابهار شرکت داشتن و حالا اینا تونستن در داخل بمونن. دفعه قبل که به راست هم حمله کرده بودن یا مدت طولانی در داخل ایران مونده بودن و عملیاتایی رو انجام داده بودن. این نشان میده که این بخشی که رژیم میگه اینا از خارج میان یا از جای دیگه، خیلی از این گروه‌ها در داخل کشور هستند و حمایتی هم دارن و اینا متاسفانه شرایطی رو نشان میده که یک درگیری و یک مشکلات اساسی در بلوچستان در آینده هم شاید اتفاق بیفته و این اعتراضات به اصطلاح به شکل مسلحانه هستش در بلوچستان احتمالاً ادامه پیدا بکنه و فشرده‌تر هم بشه. چقدر موافق هستید آقای سازگارا که ممکنه گسترده‌تر بشه؟ چون الان می‌بینیم در یه بازه کوتاه 2 بار حمله نسبتاً بزرگی انجام دادن. فکر می‌کنید که ممکنه تبدیل به یک چالش بزرگتر برای جمهوری اسلامی بشه؟ ببینید، به هر صورت از منظر سیاسی پیدایش این گونه گروه‌های تروریستی و خشن رویده بر خشونت‌ورزی حکومت. این حکومت جمهوری اسلامی بوده که در بلوچستان ظلم به هموطنهای بلوچ ما کرده، کشتار کرده، سرکوب کرده، فقر، فاقه و محرومیت‌ها به هر حال عده‌ای رو به این نتیجه میرسونه که خشونت‌ورزی متقابل بکنن. و میدونید این قبیل سازمان‌ها به قول معروف اصطلاحی که در زمان چریکی بودش، حالا امروزه میگیم تروریست، این بود که چریک در ماهیست که در اقیانوس مردم زنده میمونه. اگر مردم ناراضی باشن میتونن همیشه عضوگیری بکنن، ولی اگه مردم اقبالی نکنن خب یه سازمانی سرکوب میشه. بنابراین واقعاً بستگی داره که جمهوری اسلامی تا چه حد بخواهد که به داد دل مردم بلوچستان برسه و مشکلات رو حل بکنه تا این قبیل سازمان‌های تروریستی نتونن عضوگیری کنن و خشونت ورزی کنن. آقای بولیده‌ای، دقیقاً حرف این گروه چه هست؟ خواستشون چه هست؟ ایدهشون چه هست؟ و چه شده که ایران به کنار کشورهای مثل ایالات متحده اونها رو سازمان تروریستی خوندن؟ این خواستایی که اینا مطرح میکنن به خصوص در اعلامیه‌ای که بعد از جریان چابهار منتشر کردن،
یک خواستای عمومی هستش که مردم بلوچ هم دارن در رابطه با این مسئله تغییر جمعیتی و یا تقسیم استان بلوچستان است. حداقل چیزایی که اینا میگن، خواستاشون خودشون رو معرفی میکنن به عنوان یک گروه ملی مذهبی در بلوچستان و عموما هم مسائل بیشتر قبلا خب مسئله مذهبی در ایده ها و در اعلامیه‌هاشون میچربید، ولی در شرایطی که فعلا هستش حالا ببینید که یک شیفتی شده و یک تغییری در روایت و صحبت و گفتاری اونا به وجود اومده به شکلی که اون به اصطلاح مسئله حقوق مردم بلوچ و یا اون چیزی که بعضی شاید بگن که ناسیونالیسم بلوچی در نوشته‌هاشون و یا در گفتارشون بیشتر دیده میشه. حالا این شاید به اصطلاح تغییر در شرایطشون هستش و یا این که مثلا تغییر اساسی در اونها به وجود اومده، ولی اینی که مثلا خب دولت آمریکا و یا دولت ایران به چه شکلی با اینا برخورد میکنن به نظر من برای این گروه اساسا مهم نیست. اونا در اونجا خودشون دارن کار خودشون رو انجام میدن و همینطور میدونیم در اون منطقه اینا تنها گروهی نیستن که گروه مذهبی هستن و از مبارزه مسلحانه و از روش خشونت‌آمیز استفاده میکنن. خود جمهوری اسلامی در واقع به همین شکل آقای سازگارا اشاره کردن به این شکل عمل میکنه و بلوچستان شرایط مخصوص خودشو داره. در بلوچستان سپاه پاسداران و اون بخش قدس و نیروی برون مرزی قدس داره کنترل بلوچستان رو کاملا داره. در این شرایط هم دیدیم که مثلا اون جنبش بزرگ که رهبری مولوی عبدالحمید هستش چگونه رژیم تونست اونو کنار بزنه، ساکت بکنه و به نظر من خب گروهای اپوزیسیون هم یک مسئولیتی داریم همه ما که در این شرایط نتونستیم به اون مسئولیت عمل بکنیم که شرایط به شکلی بره که خواست شاید جمهوری اسلامی ایران که به شکل مبارزات مسلحانه باشه این در بلوچستان و یا در جای دیگر ایران هم گسترش پیدا بکنه و دلیلش هم همین هستش که چند بعدی هستش به نظر من این مسئله که احتیاج به بررسی بیشتری داره که چرا وضعیت در بلوچستان به این شکل داره جلو میره. آقای سازگارا این داستان استفاده از خشونت شاید به حالت مرغ و تخم مرغ هم پیدا کنه به گمانم در این شرایط. چقدر فکر میکنید که اتفاقا رشد و فعالیت گروه‌های این چنینی ممکنه مضر باشه برای جنبش‌های آزادیخواهانه نه فقط در سیستان و بلوچستان بلکه در نقاط مختلف ایران، برای اینکه جمهوری اسلامی بهانه‌ای داره که بگی ببینید گروه‌های به قول شما تروریستی هستن و ما مجبوریم برای سرکوب اونها از خشونت استفاده کنیم؟ خیلی تاثیر منفی داره. من اینجا حالا از منظر مقاومت مدنی نگاه میکنم. اعمال تروریستی و مسلحانه حکومت رو مشروع میکنه برای اینکه او هم خشونت ورزی متقابل بکنه و چون یک ستون مقاومت مدنی یعنی اون ستون معروفش اعتراضات، اعتصابات و ریزش از حکومت، ستون سوم در واقع مبتنی است به اینکه نیروهای حامی حکومت مسئله دار بشن، ازش فاصله بگیرن، به خصوص ماشین سرکوبش. وقتی یک همچین اتفاقاتی میفته، کارهای تروریستی و خشونت ورزی پیش میاد، اونها هم انگیزه پیدا میکنن، دلیل براشون میارن اون دیکتاتور و غیره که ببینین شما اگه نباشید امنیت از بین میره. ضمن این که الان حکومت به لحاظ گفتمانی باخته به ملت، یعنی گفتمانش نه دینیش نه ایدئولوژیکش نه انقلابیش شکست خورده است در مقابل گفتمان مسلط مردم که دموکراسی، حقوق بشر، سکولاریسم. تنها سر یه چیز مونده، اینی که من اگر برم امنیتم میره، من اگه برم اوضاع بدتر میشه و در واقع دو دل میکنه، به خصوص اون که معروف به قشر خاکستری، یعنی طبقه متوسط در میان سال، پدر مادر بچه های نسل زد. این قبیل اعمال این خاصیت هم داره. یعنی جمهوری اسلامی میگه ببین من الان هستم و اگه من نبودم اینا مثلا میان و جنگ میکنن و امنیتتونم زایل میشه و ما میدونیم امنیت وقتی که زایل بشه اولویت یک مردم میشه. مردم حتی در کشورهای دموکراتیک حاضرن نه آزادیشون بلکه حتی نانشون رو ترید کنن بدن ولی امنیت داشته باشن. بنابراین این قبیل اعمال از هر دو جهت، ریزش حکومت و افکار عمومی مردم، میتونه به نفع رژیم تموم بشه. ممنونم از هر دوی شما. محسن سازگارا عضو شورای مدیریت گذار و ناصر بولیده‌ای دبیرکل حزب مردم بلوچستان از استکهلم سوئد با ما. یک مقام شرکت پخش فرآورده‌های نفتی ایران از قطع سهمیه بنزین خودروهای فعال در تاکسی‌های اینترنتی مثل اسنپ و تپسی
خبر داده. علی اکبر عرب آمری مدیر عامل شرکت ملی پخش فرآورده‌های نفتی گفته این شرکت در این باره مجری بوده و تصمیم گیر نیست. طی ماه‌های اخیر و در پی افزایش ناترازی بنزین در ایران در چند مرحله محدودیت‌های جدیدی برای دریافت سوخت ایجاد شده. علی اکبر عرب آمری همینطور از محدودیت‌های جدید برای سهمیه گازوئیل کامیونداران خبر داده و گفته از اول اردیبهشت طرح پایلوت برای اختصاص سهمیه گازوئیل ناوگان حمل و نقل جاده‌ای به صورت برخط اجرایی میشه که بر این اساس مسافت طی شده، تعداد بارنامه‌ها و مشخصات خودروها تعیین کننده میزان سهمیه است. بر اساس اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال، طرح بعدی دولت در رابطه با اعمال محدودیت‌ها برای مصرف بنزین، کاهش سهمیه سوخت تاکسی‌های شهری طبق گزارش‌های رسیده، جمهوری اسلامی در واردات بنزین با چالش مواجه شده و روسیه صادرات بنزین به ایران رو مشروط به سرمایه‌گذاری جمهوری اسلامی در ساخت موشک و پهپاد در این کشور کرده. ایران اینترنشنال در ماه‌های اخیر از طرح حکومت برای افزایش تدریجی محدودیت‌های سوختگیری و در نهایت رونمایی از نرخ سوم بنزین خبر داده بود. مولود حاجی‌زاده روزنامه‌نگار اقتصادی از نروژ با ماست. خانم حاجی‌زاده، قبلا هم حکومت در باره افزایش قیمت حامل‌های انرژی هزینه سنگین سیاسی داده بود. چقدر فکر می‌کنید که این بار هم ممکنه منجر به یک اعتراض سراسری بشه یا هزینه سیاسی داشته باشه براشون؟ خب پیش بینی دولت همین هست، یعنی اگر قاعدتاً چیزی فارغ از این تصور میکرد، این افزایش نرخ حامل‌های سوخت یا حذف یارانه سوخت رو نه حالا که از 2-3 سال قبل اجرا میکرد، زمانی که خب بعد از اون تجربه سال آبان 98 و بعد از اون تداوم اعتراضات، دولت خب حالا مشخصا حکومت حتی خودش رو تلاش کرد از در واقع امکان بروز هر جرقه‌ای برای جامعه دور بکنه. خب قاعدتاً سوخت از جمله موارد بود، ولی همونطور که شما هم اشاره کردید حداقل توی 1 سال و اندی قبل تا به همین امروز ما مرتبا شاهد این هستیم که محدودیت‌های مختلفی چه در سهمیه، میزان سهمیه، چه در وضعیت کارت‌های سوخت که اخیراً داشتیم، یا حذف سهمیه بخش‌های مختلف داره اعمال میکنه و به نوعی داره فضا رو تنگ و تنگ‌تر میکنه که به نوعی جامعه حتی بره به سمت اینکه اونقدر این فشارها سنگین بشه که تا جایی که حتی به نوعی جامعه بتونه تن بده و این فشار سیاسی رو برای خود حکومت کم بکنه. همونطور که اشاره کردید شما هم، احتمال این وجود داره که اولین گام دولت رونمایی از نرخ سوم احتمالاً نرخ 8000 تومانی باشه و بعد از اون به مرور، کما که در قانون امسال نیومده، قانون بودجه امسال، ولی در سالهای آینده بحث حذف کامل سهمیه سوخت. چقدر موضوع واردات به نظرتون باعث شده که ناچار بشن کار رو به اینجا بکشونن، به خصوص همونطور که اشاره شد عدم صادرات از سمت روسیه؟ خب هم این هست، هم ناترازی که خب تبع اون رو آورد به واردات. سالها دولت جشن میگرفت برای خودکفایی و تولید بنزین و حتی صادرات اون، که خب حالا کم کم رفتیم به سمت واردات و اساسا در این زمینه هم حالا همونطور که اشاره کردید با مشکلاتی که به خاطر حالا محدودیت‌های واردات اعمال شده چه از طرف روسیه و چه پیش از جاهای دیگه، به این ناترازی دیگه خیلی بیشتر داره خودش رو عیان میکنه و این معضل به این سمت رفته که حالا در گزارش اشاره شد با رویکردهای جدید مثل حذف سهمیه سوخت تاکسی های اینترنتی یا حالا بعد از اون پروژه های دیگه مثل محدودیت در سهمیه سوخت کامیون ها میتونه تلاش میکنه به نوعی که این فشار رو حداقل از خودش برداره تا حدودی، اما این میزان وضعیت ناترازی با توجه به اینکه خب حالا ما پیک نوروز رو داشتیم، بعد از اون هم احتمالاً در پیک تابستان این ناترازی مجددا خیلی خودش رو بیشتر نشون بده، با وجود اینکه پیش بینی هم میکنه وضعیت وارداتش به همین منوال بمونه و تأمین اون مجددا براش سخت باشه در ماه‌های پیش رو یا سال‌های آینده، قاعدتاً این فشارها رو میبره به سمت این محدودیت‌ها، اعمال محدودیت‌ها و نهایتاً تصمیمات جدید و شاید هم همونطور که عرض کردم خدمتتون رونمایی از نرخ سوم و حذف
یارانه سوخت. همین الان هم بدون این افزایش قیمت سوخت می‌بینیم که هم تنش‌های بین‌المللی هم سیاست‌های مالی داخلی باعث شده که ارزش ریال هر روز کاهش پیدا بکنه. بسیاری از وسایلی که مردم باید بخرن قیمتش به شدت داره بالا میره. چقدر فکر میکنید که اضافه شدن قیمت سوخت هم میتونه آتش بیشتری بریزه روی این وضعیتی که فعلا وجود داره و هزینه ها رو بالا ببره برای مردم؟ ببینید سوخت، حالا مشخصا بنزین و گازوئیل یک کالای استراتژیک هستن. هر نوع دستکاری چه در وضعیت سهمیه و چه در قیمت اونها مشخصا و به طور مستقیم هزینه ها رو چه در حوزه تولید و که به تبع اون منتقل میشه به مصرف کننده تحت تاثیر قرار میده. الان همین مقوله سوخت کامیونداران که اشاره شد، این مقوله خیلی مهمی هست چون به طور مستقیم هزینه تمام شده تولید رو و به تبع اون در بخش تجاری و صنعتی تحت تاثیر قرار میده. این مشخصا تورم رو چه در طرف تولید کننده و هم طرف مصرف کننده تحریک میکنه و قاعدتا همون تجربه‌ای که ما در سال 98 و بعد از اون هم داشتیم، این دستکاری قیمت ها، دستکاری سهمیه ها حتی میتونه این جرقه های شعله ور شدن مجدد تورم رو روشن بکنه. هر میزان افزایش، هر میزان تغییر، حتی تاکید میکنم مجددا در مقوله گازوئیل که بر هزینه تمام شده تولید اثر میذاره، میتونه بیش از هر چیزی این هزینه ها رو افزایش بده. مشخصا تبعاتش برای جامعه و تورم خواهد بود. ممنونم از شما. مولود حاجی‌زاده، روزنامه‌نگار اقتصادی از لارویک نروژ. کمیته بانکی سنای آمریکا سه‌شنبه میزبان جلسه‌ای با حضور مقامات ارشد وزارت خزانه‌داری دولت بایدن در مورد نظام تحریم‌های این کشور بود. در طول جلسه امروز سناتورهای هر دو حزب بارها از معاونت خزانه‌داری دولت بایدن در مورد عدم اجرای تحریم‌ها علیه جمهوری اسلامی سوال کردند. سناتور کندی دولت بایدن رو بهترین دوست ایران خوند و از معاونت خزانه‌داری خواست تا در مورد آزادسازی دارایی‌های مسدود شده ایران توضیح بده. برخی دیگر از سناتورها هم در این جلسه اقدامات دولت بایدن برای جلوگیری ایران از استفاده از کریپتو رو ناکافی خوندن. آرش علایی که در این جلسه حضور داشتن رو تعقیب کرده از کنگره آمریکا و همینطور شهرام خلی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌المللی دانشگاه واترلو از آنتاریو با ما هستند. با آرش شروع می‌کنم. آرش، انتقادات زیادی بود، فقط هم از سمت جمهوری خواهان نبود. و همین سورپریز بزرگ بود، چون معمولا در همچین کمیته‌های ما می‌بینیم دموکرات‌ها یه حرف میزنن، دنبال یه سری اهداف هستن، جمهوری‌خواه دنبال یه سری اهداف دیگه هستن. جلسه‌ای بود که حداقل در مورد سیاست‌های تحریمی علیه جمهوری اسلامی به نظر می‌اومد هر دو حزب با هم توافق دارن. سناتور الیزابت وارن از ایالت مساچوست به شدت گیر داد به آقای والی آدیامو، معاونت خزانه‌داری آمریکا، در مورد استفاده حماس، جهاد اسلامی و گروه‌های دیگری که ایشون گروه تروریستی خوند از کریپتوکرنسی ها و پشت سر هم داشت توضیح میداد تلاش‌های جمهوری اسلامی برای فرستادن کریپتو به حماس. آقای والی آدیامو هم تایید کرد که در بعضی از موارد حماس از کریپتوکرنسی استفاده کرده است. جمهوری اسلامی حداقل بخش‌هایی از کریپتو رو یا به صورت دیجیتال اسید های دیگه مثل NFT فرستاده است برای حماس و ایشون گفت یکی از 57 راهی که وزارت خزانه‌داری دولت بایدن رفته از سراغ حماس و گروه‌های دیگر تروریستی در فلسطین همین داستان مسئله کریپتوکرنسی است. و بعدم خانم الیزابت وارن در بخش از صحبت‌های خودش اطلاعاتی داد که ما تا حالا نشیده بودیم. مثلا ایشون گفت جمهوری اسلامی الان داره از استیبل کوین ها استفاده میکنه. استیبل کوین ها فردا برای حالا بینندگانی که ممکنه ندونن یک سری کوین های خاصه، سری کریپتو های خاصی هستن که اینا ارزششون در برابر دلار خیلی نوسان ندارد و بهترین کوین هایی هستن اگر شما میخواهید دلار تبدیل کنید به یک سری رمزارزهای دیگر و ناشناس باقی بمونید برید سراغ این استیبل کوین ها. خانم الیزابت وارن گفت جمهوری اسلامی دارد دلالی میکند بین یک سری از قاچاقچیان مواد مخدر که میخواهند بیت کوین بخرن یا ارزهای دیگر بخرن از طریق این استیبل کوین ها و ایشون گفت 10 میلیون دلار جمهوری اسلامی درآمد دارد از طریق این استیبل کوین ها و دلالی کردن. مسئله دیگری که سناتور آلاباما خانم بریت اشاره کرد بهش، گیر داد به آقای والی آدیامو، در موردش فروش فولاد جمهوری اسلامی بود.
قبلا ما شنیده بودیم در مورد فروش محصولات پتروشیمی یا محصولات دیگری که سپاه سعی می‌کند بفروشد، ولی به نظر میاد سناتور آلاباما اطلاعات جدیدی دارد و اطلاعات دست اولی دارد در مورد فروش فولاد جمهوری اسلامی به کشورهای دیگر. آقای آدریاما قول داد که راجع به اون تحقیق کنه. سناتور باب منندز راجع به فروش 50% بیشتر نفت ایران به چین پرسید، گفت دولت بایدن رو متهم کرد، گفت شما چون میترسید از عواقب اقتصادی که برید سراغ چین، الان دیگه نمیایید نفت ایران رو بخواید بلوکه کنید. و بعد هم سناتور کندی از ایالت لوئیزیانا، همونطور که تو گفتی، دولت بایدن رو بهترین دوست جمهوری اسلامی خواند و گفت دولت بایدن پشت سر هم در حال آزاد کردن پولهای جمهوری اسلامی است. گفت دولت بایدن نمیتواند جلوی اون پولهایی که آزاد شده دست دیگر بگیرد. دست قطر هست، قطر تصمیم خواهد گرفت. دست عمان هست، عمان تصمیم خواهد گرفت. و به شدت دولت بایدن رو ملامت کرد در مورد آزادسازی پولهای بلوکه شده ایران و مخصوصا اینکه برای چندمین بار است که دولت بایدن در حال صدور مجوزهای معافیتی برای عراق است که بتواند به خرید برق از جمهوری اسلامی ادامه بدهد. آقای خلی، چه است به نظرتون دلیل اصلی این عدم اعمال جدی تحریم‌ها توسط دولت بایدن؟ آیا ناکارآمدی، آیا ناتوانی، آیا مشکلات فنی، آیا نگرانی از مداخلات بیشتر ایران است در بحران‌های منطقه‌ای؟ گره کار کجاست که این مماشات رو انجام میدن؟ درود بر شما جناب فرستاد و جناب علایی گرامی و همه مخاطبان ایران اینترنشنال. همه این گزینه‌هایی که فرمودید، ببینید من خودم شخصا با این مسائل به این شکل آشنا نبودم تا 2 سال پیش که ما با گروه دیگری از کارشناسان با مقامات دولت کانادا ملاقات کردیم و متوجه شدیم که اتفاقا این یک در واقع آسیبی نیست که فقط در واقع دولت ایالات متحده دوچارش باشه، دولت کانادا هم دوچارش هست. و یک مسئله خیلی مهمی که باید در این مورد ذکر کرد این هستش که سپاه پاسداران به خصوص در این مورد ید طولایی داره. من خیلی خوب یادم میاد وقتی که من یه مشاور حقوقی ساده بیشتر نبودم، در اواسط دهه 1990 در ایران یک گزارشی از روزنامه بریتانیایی منتشر شد درباره همکاری سپاه پاسداران، حزب الله لبنان، دیکتاتور وقت لیبی قذافی و ارتش جمهوریخواه ایرلند که از مجموعه از سیستم‌های حواله استفاده می‌کردن در اون موقعی که نه چیزی به نام کریپتو بود، نه چیزی به نام حواله‌های اینترنتی به این شکل بود، برای اینکه یک شبکه در واقع هم قاچاق مواد مخدر و قاچاق اسلحه به وجود آورده بودن. بنابراین این رو باید در نظر بگیریم که جمهوری اسلامی و به خصوص سپاه پاسداران واقعا تجربهشون در این مورد مثل یک جهانی هست که دائم در حال گسترش پیدا کردن و متنوع شدن. اما یه چیزی در مورد دولت ایالات متحده عرض بکنم خدمتتون. بقیه من دولت آقای بایدن با یه مشکلی مواجهه و اون اینه که آدم‌های کاردان رو در این مورد بتونه سر کار نگه داره. فکر می‌کنم آقای علایی بودن که گزارش کردن همین چند ماه پیش که خانم الیزابت روزن رفتن و ایشون تخصصشون اینجور مسائل بود، ولی کسی رو تا الان دولت آقای بایدن جای خانم الیزابت روزن برای اینجور مسائل در خراسانداری جایگزین نکرده و خانم آنا موریس که یک مسئولیت‌های دیگه عمومی تری دارن باید به این مسئله هم در ارتباط با ایران بپردازن. بنابراین مسئله ساختاری و مکانیسم نگه داشتن آدم‌های متخصص در دولت آقای بایدن که دارن دولت آقای بایدن رو به بخش خصوصی ترک میکنن رو هم باید مقصر بدونیم در این مورد، علاوه بر اینکه دولت آقای بایدن کماکان به سیاست مماشاتش در برابر جمهوری اسلامی برای تنش‌زدایی داره به صورت بقیده من خیلی ارتدوکس و مذهبی ادامه میده. آرش، به گمانم این نگرانی الان برای قانونگذاران آمریکایی دوچندان هم شده، چون تهدید جمهوری اسلامی دیگه فقط یک تهدید خاموش نیست. با توجه به اتفاقاتی که الان بعد از 7 اکتبر در منطقه افتاده، تهدیدات گروه‌های نیابتی ایران حتی در مواردی جان آمریکایی‌ها رو هم گرفته. ببینم امروز خیلی از این جلسه این کمیته متمرکز بود رو کریپتوکرنسی و استفاده جمهوری اسلامی و گروه‌های تروریستی
که جمهوری اسلامی در حال تامین مالیشون هست و ما هم چندین بار راجع به این داستان بهش پرداخته بودیم. در بخش‌های اولیه این جلسه حتی ما دیدیم مقامات ارشد کمیته مثل سناتور تیم اسکات گفتن دولت بایدن داره از کریپتوکرنسی به عنوان یک بهانه استفاده میکنه. اینقدر پول نقد به جمهوری اسلامی میدهند که دیگه جمهوری اسلامی احتیاجی ندارد که از بیت کوین استفاده کنند. به بخشای از تقریبا بگو مگوی سناتور تیم اسکات با آقای والی آدیام و معاونت خزانه داری گوش کنید. Every dollar this administration gives to Iran هر یک دلار که این مدیریت در کاخ سفید به ایران بپردازد بر علیه پسران و دختران ما و تحت خطر قرار دادن آنها در ارتش استفاده خواهد شد. وزارت خزانه داری این توانایی را دارد تا جلوی انتقال دلارها را از ایران بگیرد. به هر حال کاخ سفید این محدودیت ها را کاهش داده است و اجازه داده تا پول برق عراق شامل تحریم ها نباشد و به اونها این دسترسی را داده است تا مجوز داشته باشند که پولهایشان را به جمهوری اسلامی بپردازند. حالا این شانس حیاتی به دولت فاسد ونزوئلا هم داده شده. ما می‌دانیم این کشور هم پیمان کشورهایی مانند جمهوری اسلامی، چین، روسیه و کوبا است که توانایی لازم را با دستیابی به منابع مالی برای ترور خواهند داشت. در این جا هیچ منفعتی برای امنیت ملی ما و مردم ونزوئلا دیده نمی‌شود. همچنان با آرش علایی شهرام خلدی هستیم. آقای خلدی، چقدر فکر می‌کنید نگرانی دولت بایدن در مورد امنیت انرژی ممکنه به این مدارایی که خیلی ازش یاد میکنن منجر شده، نه فقط با جمهوری اسلامی بلکه همطور که سناتور تیم اسکات هم اشاره کرد با کشورهای مثل ونزوئلا؟ 100% مسئله امنیت انرژی مسئله‌ای هستش که دولت آقای بایدن به خاطر فشارهای تورمی که مسئله انرژی میتونه داشته باشه باهاش مواجهه. ولی پرسشی که برای من وجود داره اینه، وقتی که گزارش‌هایی که اکونومیست منتشر کرد، فاینانشال تایمز منتشر کرد درباره اینکه جاهایی مثل بندر فجیره در روز روشن نه اینکه دو تا تانکر بیان در یک جایی وسط اقیانوس هند منتقل بکنن، یک جایی مثل بندر فجیره در امارات متحده عربی تا همین 2-3 ماه پیش به عنوان یک مرکزی استفاده میشد برای اینکه نفت نه تنها ایران که نفت روسیه رو قاچاق بکنن به جاهایی مثل چین. نشون دهنده این هستش که آقای بایدن نگران بود که اگر ناگهان توازن بین عرضه و تقاضا به هم بخوره و عرضه‌ای که در واقع ایران داره جبرانش میکنه به اندازه کافی نباشه برای چین، این باعث بشه که قیمت نفت در واقع بیش از اندازه بالا بره و همین جوریش هم رای دهندگان مستقل آمریکایی از این که قیمت بنزین به اون قیمت هایی که پیش از کووید بود برنگشته دارن شکایت میکنن و ممکنه این تاثیر واقعا خطرناکی روی عدم انتخاب آقای بایدن در انتخابات آینده داشته باشه. من فقط یه نکته رو در مورد این چیزی که آقای علایی عزیز فرمودن در مورد کریپتوکارنسی عرض بکنم. وال استریت جورنال یک گزارش داشت همین 2 ماه پیش در مورد این قضیه و به نظر من میرسه که اسرائیلی ها خیلی نقش بهتری رو بازی کردن در اینکه دنبال این قضیه کریپتوکارنسی برن و من هیچ بعید نمیدونم که اسرائیلی ها بیشترین اطلاعات رو در این مورد به امریکایی ها و حتی کسانی که چپ افراطی محسوب میشن از نظر اقتصادی مثل خانم الیزابت وارن رسونده باشن. ممنونم از شما. شهرام خلدی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل در دانشگاه واترلو از آنتاریو و همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. دیوید کامرون وزیر خارجه بریتانیا به اینجا واشنگتن دی سی اومده تا از مقامات ارشد جمهوری خواه در کنگره بخواد با بسته کمکی به اوکراین موافقت کنند. آقای کامرون دوشنبه شب وارد آمریکا شد و با دونالد ترامپ در فلوریدا دیدار کرد. ستاد انتخاباتی آقای ترامپ در بیانیه گفته در این دیدار موضوعات مهمی برای هر دو کشور از جمله انتخابات پیشروی بریتانیا و آمریکا، ضرورت عمل تعهدات مالی از سمت متحدان ناتو و پایان دادن به کشتار در اوکراین مورد بحث قرار گرفته. سفر آقای کامرون و دیدار با نامزد احتمالی جمهوری خواهان برای انتخابات ریاست جمهوری این کشور در حالی که آقای ترامپ از حمایت مداوم آمریکا از اوکراین انتقاد کرده و نمایندگان همسو با او در کنگره هم مانع ارسال بسته 60 میلیارد دلاری به اوکراین شدند. آقای مکرون هم در دیدار با همتاش آنتونی بلینکن گفته که تهدید پوتین برای او شبیه تهدید چند سال پیش داعش برای جهان و در برابر این تهدید باید کنار هم بایستند.
همکاری دیرینه بریتانیا و آمریکا برای تأمین امنیت جهانی و حفظ منافع امنیتی دو کشور برایم بسیار حیاتی و اساسی است. به یاد می‌آورم که پدر بزرگم زیر پوشش یک ناو جنگی آمریکایی در سواحل نورماندی پیاده شد. یادم می‌آید چگونه با اوباما برای مقابله با تهدید داعش در سوریه و عراق همکاری کردیم و چطور آن قاتلان گروگان‌های بریتانیایی و آمریکایی را در بیابان سوریه ردگیری و از بین بردیم. مسئله فعلی هم به همان اندازه مهمه. ما اکنون با تهدید بزرگ پوتینی که در حالت تهاجمی قرار داره و به زور سرزمین متعلق به سایر کشورها رو اشغال میکنه روبرو هستیم. بسیار حیاتی است که متحد بمونیم. این درس بزرگیه که از ناتو که امسال 75 سالگی خودش رو جشن میگیره آموختیم. اینکه اگر یک دست بمانیم میتونیم اروپا و آمریکای امن‌تری داشته باشیم. دیوید کامرون بود وزیر خارجه بریتانیا. عذرخواهی می‌کنم در آخر اشتباهی گفتم مکرون رئیس جمهوری فرانسه. جلیل روشندل استاد روابط بین‌الملل از سیاتل با مساق روشندل، جمهوری خواهان به خصوص جمهوری خواهان جریان آقای ترامپ اتفاقا الان خیلی غیر مداخله جو هستند وقتی میرسیم به سیاست خارجی. چقدر فکر میکنید که وزیر خارجه بریتانیا میتونه توفیقی داشته باشه برای متقاعد کردن آن دسته از جمهوری خواهانی که میخوان نقش آمریکا رو در جهان کمتر کنند؟ درود بر شما. بله، همونطور که شما اشاره کردید به نظر میرسه که جمهوری خواهان دارن نسبت به سیاست‌های آقای ترامپ در اون سال‌هایی که رئیس جمهور بود و اون مسائلی که در سیاست خارجی و مسئله ناتو ایجاد کرد دارن اون رو بازبینی میکنن و خودشون رو آماده میکنن که کاملا در یک زمینه جدیدتری عمل بکنن. مذاکره که آقای ترامپ با دیوید کامرون داشت، یا در واقع دیوید کامرون سر راه ورودش به واشنگتن در فلوریدا ایستاد و اونجا صحبت کرد، اون چیزی که ازش منتشر شده البته خیلی دقیق وارد جزئیات نشد، یک کلیات رو مطرح کردم، ولی نشون میده که یک مقداری راجع به این مسائل دست و عصا هستن و منتظرن ببینن که سیر حوادث به کدوم سمت حرکت میکنه. منتها مسئله مهمی که الان وجود داره مسئله 60 میلیارد دلاری است که قرار بوده برای کمک نظامی پیشنهادی دولت بایدن به اوکراین هزینه بشه. اگرچه گفته میشه که این مبلغ قرار نیست که به صورت پول در اختیار اوکراین قرار بگیره، بلکه در آمریکا قرار سرمایه گذاری بشه و عواید اون در واقع به اوکراین تخصیص داده میشه، ضمن اینکه خود پول در آمریکا میتونه به فعل انفعالات اقتصادی هم کمک بکنه. ولی در مجموع همونطور که شما اشاره کردید این تغییر یا انتظار برای تغییر در میان جمهوری خواهان دیده میشه، علیرغم اینکه حتی بین دیوید کامرون و آقای ترامپ در گذشته یک مکالمات خیلی جالبی رد و بدل نشده و کامرون حتی میگفتش که به نظر او خیلی ناراحت کننده است که آقای ترامپ بتونه ضمنی که مداخلات محافظ کارانه رو در مورد سیاست خارجی داره بار دیگه رئیس جمهور بشه. در سال 2019 این رو میگفت. آقای روشندل، چقدر فکر میکنید که به شکلی این سفر وزیر خارجه بریتانیا شاید تکرار تاریخ باشه که اروپایی ها دوباره دارن دست به دامان ایالات متحده آمریکا میشن، به خاطر اینکه در طولانی مدت نگران نقش راهبردی هستن که روسیه در اروپا میتونه بازی کنه؟ دقیقاً همین مسئله هستش، یعنی در خلال اون چی که رد و بدل میشه راجع به خاورمیانه، راجع به حماس، راجع به اسرائیل، که اینا همه چیزایی است که میتونسته از خود لندن هم اداره بشه، ولی این مسئله نگرانی اروپا رو در دو مورد به خصوص من میبینم در این رابطه و در این سفر، و اون هستش که کامرون احساس میکنه که حتی اگر ترامپ انتخاب بشه ایشون همچنان خواهد بود در انگلیس. بنابراین یک مسئله اساسی در سیاست آینده انگلیس مسئله ناتو هست و اینکه چجور اون چیزی رو که ترامپ گفته بود میتونه
موازنه قدرت به نفع روسیه به هم بزنه. اگر رابطه ناتو با آمریکا قطع بشه و یا خدشه پیدا بکنه، طبیعتا اون سپر دفاعی ناتو برای اعضای اتحادیه اروپا آسیب میبینه و اینجا برنده قضیه روسیه خواهد بود، در حالی که جمهوری‌خواها به نظرشون میاد که با خدشه وارد کردن به ناتو یا کاهش تعهدات ناتو به بهانه اینکه 2% سهم بودجه دفاعی اروپا یا هزینه نمیشه یا برای به اندازه کافی هزینه نمیشه، میخوان اقتصاد آمریکا رو از بخش دفاعی به بخش‌های دیگه منتقل بکنن و این نگرانی کاملا دیده میشه و این سفر مقدمه است برای اینکه این استحکام سر جای خودش باقی بمونه، وگرنه حتی امکان وقوع جنگ در سطح قاره‌ای در اروپا مطرح هست که روسیه میتونه جنگ اوکراین رو خیلی ساده تبدیل بکنه به یک جنگ محدود یا نامحدود در قاره اروپا اگر سپر دفاعی ناتو اونجا وجود نداشته باشه. ممنونم از شما. جلیل روشندل، استاد روابط بین الملل از سیاتل. دادستان ویژه جک اسمیت از دیوان عالی آمریکا خواسته تا درخواست مسئولیت دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق در پرونده مداخله در انتخابات ریاست جمهوری 2020 رو رد کنه. اسمیت استدلال کرده که قانون جزایی شامل رئیس جمهور هم میشه و هیچ یک از اختیارات ریاست جمهوری ترامپ رو مستحق مسئولیت در این پرونده نمیکنه. بنابر ادعای او از تأسیس آمریکا تا به حال همه رؤسای جمهور میدونستند که بعد از ترک مقام ممکنه برای اعمال رسمیشون مسئولیت کیفری متوجهشون بشه. در همین حال یک قاضی دادگاه تجدید نظر نیویورک دیروز درخواست ترامپ برای به تعویق انداختن دادگاه پرونده پرداخت پول سکوت در 15 آوریل رو رد کرد. این اولین دادگاه از 4 کیفرخواست علیه ترامپ و نخستین دادگاه کیفری یک رئیس جمهوری سابق در تاریخ آمریکا خواهد بود. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار تحلیلگر سیاسی از ایرواین کالیفرنیا با ماست. آقای گوهرزاد، دیگه آقای اسمیت فرصت زیادی نداره، داریم آرام آرام نزدیک میشیم تا چشم هم بزنیم، انتخابات ماه نوامبر هم میاد. چقدر فکر میکنید که میتونه شانس این رو داشته باشه که دیوان عالی رو متقاعد کنه؟ درود من بر شما و بینندگانتون و سپاس از این پرسش. ببینید آقای جک اسمیت تصور میکرد که فرصتی هست برای اینکه بتونه اصلا پرونده رو مطرح کنه، پیروز پرونده باشه، ولی الان میبینیم که این ساعت شنی داره بر اساس زمانبندی ها برخلاف پیشبینی ایشون داره میره. جک اسمیت تصور میکرد که برنده این خواهد شد. وکلای آقای ترامپ آمدن زمان خریدن، یعنی هر پرونده ای رو، هر دادگاهی رو به عقب انداختن. همین چیزی که شما اشاره کردین مسئله نیویورک، خب اینا میخواستن یه وقت دیگه اونجا بخن، چون آقای ترامپ علاقمند نیست حتی یک بار محکوم بشه پیش از اینکه انتخابات بشه و من بهش اضافه میکنم پیش از اینکه در 15 جولای از سوی حزب جمهوری‌خواه به طور رسمی نامزد ریاست جمهوری بشه. این خیلی پر اهمیته. آقای جک اسمیت تنها فرصتی که همکنون داره اینه که تصور کنه که این دادگاه هست و دور خودش نچرخه، گرفتار پرسش‌های قانون اساسی قضات دیوان عالی نشه و در روز 25 آپریل که در برابر اونها قرار میگیره تصور کنه که در برابر یک دادگاه است و داره پرونده رو میده، برای اینکه مردم اون رو خواهند شنید و خواهند دید و این دیگه فرصت فراهم نخواهد شد که آنچه که در پرونده داره و کسایی حتی نمیدونن، حتی نمایندگان مجلس هم اون رو ندارن، از شاهدها گرفته از کسایی که در 6 ژانویه بودن اینها رو همه رو گردآوری کرده. در اصل آقای جک اسمیت این فرصت 25 آپریل یک فرصت بسیار استثنایی برای رو کردن پرونده است، گرچه دیوان عالی به نوع دیگه ای نگاه کنه. آقای گوهرزاد، به غلط یا به درست خیلی ها باور دارن که دستگاه قضایی آمریکا به خصوص در این سالهای اخیر بازیچه دست سیاست شده. اگر این روند ادامه پیدا کنه و احیانا آقای ترامپ به قدرت برسه، چقدر نگران هستید که اتفاقا این روند شدت هم بگیره و سعی بکنن که از ابزارهای قضایی علیه مخالفان سیاسی استفاده بکنن؟ هرچند میدونم قوا در آمریکا جدا هستن، ولی بالاخره وزارت دادگستری انتخابات سیاسی هم داره در خودش. درست فرمودید آقای فرزاده عزیز. ببینید وقتی که اعضای 9 گانه دیوان عالی قضایی از سوی رئیس جمهور
انتخاب میشه در اصل به نوعی اینا در هم تداخل دارن. برای همین است که این سه قاضی رو که در دوران آقای اوباما ولی برخلاف خواست اوباما آقای میچ مکانل فرستاد به نگه داشت که نباشن و بعد اینکه ترامپ انتخاب شد فرستاد به دیوان عالی قضایی، برای همین یارکشی‌های امروزه. و اینجاست که این گرچه به ظاهر گفته میشه که این سه قوه از هم دیگه جدا هستن، ولی واقعیت اینه که دخالت دارن. من یه نکته اضافه کنم در اینجا که این اونچه که دیوان عالی قضایی بهش اشاره خواهد کرد این نخواهد بود که آیا آقای ترامپ مسئولیت قانونی داره یا نداره، بیشتر بر این فکر خواهد کرد که اون کسی که در 20 ژانویه سال 2025 بر پله‌های کنگره سوگند ریاست جمهوری بخوره، چقدر این دیوان عالی میتونه در اون انتخاب اون شخص تاثیر داشته باشه یا تاثیر نداشته باشه. برای همین هم هست که خیلی محافظه‌کارانه این دیوان عالی قضایی برخورد خواهد کرد و یعنی وکیلای آقای ترامپ هم خیلی راحت با خریدن وقت توانستن در این میدان پیروز باشن. آقای جک اسمیت در اصل الان یک فرصت داره که هر چی که میخواد به مردم آمریکا بگه در دیوان عالی قضایی بگه و اسیر این جمله هایی که قانون اساسی این را گفته است یا آن را نگفته است و یا بازنگاری تاریخ نشه. ما همیشه داشتیم در آمریکا که این مسئله وجود داره و قدرت میچربه. ممنونم از شما. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایرواین کالیفرنیا. و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. این برنامه رو کمی دیرتر در یوتیوب هم میتونید دنبال کنید.